درود به دوستای خوبم. من امیرم و اینجا دایکست تراپیه. خب همونجور که تا الان فهمیدید قراره که یه ولاگ دیگه داشته باشیم از یه فروشگاهی که من تو سیدنی بهش یه سری زدم و برای خودم یه سری خریدا هم کردم. حالا بهتون چند تاشو نشون میدم. و اینکه خودم اصلا اولش نمیدونستم این فروشگاه هست. خانومم سورپرایزم کرد. یه فروشگاه خیلی باحال و اینکه خیلی جالب بود که 90 سال قدمت داشت و کارش از اول فروش هابی و سرگرمیه. حالا هابی و سرگرمی اسباب بازی فقط نیستش که، چون خیلی چیزای تخصصی تر و خیلی چیزای حرفه‌ای تر هستش که آدم میتونه به عنوان سرگرمی ازش استفاده بکنه. برای خودم خیلی جالب بود. خود اون ساختمونی هم که این فروشگاه توش قرار داشت یه ساختمون خیلی قدیمی تو سیدنی. اصلا کلن چه خود این مغازه چه اون حالا مال یا پاساژی که این توش بود کلن یه مکان توریستیه و کسایی که میرن سیدنی به عنوان یه مکان توریستی بهش سر میزنن. حالا یه سری خرید میکنن، سوغاتی میگیرن، یه سری هم نه، همینطوری فقط برای اینکه حالا واسهشون جالبه. حالا تو ولاگ حتما در مورد تاریخچه‌ش و اینکه حالا از اول چی کارا میکرد و حالا توش الان چه چیزایی میفروشه حتما صحبت میکنم. تو خود ویدیو میبینید. یه چند تا چیزی که من خریدم حالا خواستم بهتون نشون بدم. یکی چیز مهمترینش این شلبی جی تی 350 که چیز مدل خیلی خاصیه که حالا اگه پیج من رو دنبال بکنید من تو شورتس یه ویدیو ازش گذاشتم، از آنباکسش یه توضیحاتی در موردش دادم دیگه. این ماشینا فرمول 1 برای سال 2025 همونطور که میبینید اینا رو گرفتم. خیلی برام جذاب بود، واقعا جزئیات خوبی داره. من واسه لوئیس همیلتونش رو گرفتم، برای اسکار پیاستریش رو گرفتم، برای آنتونلی یه راننده جدید برای مرسدس بنز و مکس ورشتپن هم که الان رو بورس و یکی از بهترین راننده است. و از برند ماژورت، برند فرانسوی ماژورت، این هوندا سیویک رو گرفتم چون من خودم عاشق سیویکم. و یه دونه تویوتا سوپرا. کلا ماشینای ژاپنی دوست دارم و هر جا ببینم سعی میکنم که چند نمونه ازش بخرم واسه کالکشنم. یه چند تا چیز دیگه هم خریدم. متاسفانه حالا تو خود ویدیو هم میبینید اونجوری که من انتظار داشتم مثلا تو دایکست در مقیاس 1.64 خیلی ماشینای متنوعی نداشت، یا حالا حداقل تو این تاریخی که ما رفتیم، چون قبل کریسمس هم هست، اون تاریخی که ما رفتیم خب خیلی ها خرید کردن. یه مقدار فکر کنم موجودیشون کم شده بود، تنوعشون کم شده بود. من انتظار داشتم خیلی چیزای بیشتری رو ببینم. فقط همینا رو خریدم که بیشتر از این صحبت نمی کنم. بریم ولاگو ببینیم که چه چیزایی تو این مغازه است. فروشگاه هابیکو یکی از قدیمی ترین و بزرگترین فروشگاه هابی و سرگرمی توی استرالیا است. این فروشگاه کار خودشو تو سال 1935 یعنی تقریبا 90 سال پیش شروع کرده و توسط آقای فرانک مکینتایر تأسیس شده. اتفاقا خود این فروشگاه توی یکی از ساختمان‌های قدیمی شهر سیدنی قرار داره. این ساختمون اسمش کوین ویکتوریا بیلدینگه. منظور از هابی همون سرگرمی خودمونه. اما فکر کنم تا الان با دیدن این دیورامای خیلی بزرگ و خفن متوجه شده باشین که نه هر سرگرمیان توی این فروشگاه مقدار تخصصی تر میشه، چون که این فروشگاه پر از ماکت ها و مدل های ساختنی مثل ریل قطارها، مدل و ماکت های راه آهن، مدل کیت های آماده که باید خودتون بخرین و تک تک قطعات رو کنار هم قرار بدین، و پر از ماشین های دایکست و کلکسیونی در مقیاس های متفاوته. البته فقط به اینجا ختم نمیشه، کلی چیز دیگه هم هست که میشه بهش اشاره کرد، مثل ماشین های کنترلی یا آرسی کارها،
پازل‌ها، بازی‌های فکری، اکشن فیگورهای انیمه‌ای و ابزار و لوازم مخصوص ساخت همین ماکت‌ها و دیوراماها که تمام اینا که بهتون گفتم و در تنوع‌های خیلی زیاد و برندهای مختلفی این فروشگاه عرضه می‌کنن. این قسمت فروشگاه همون مدل کیت های آماده است که بهتون گفتم که این مدل کیت ها برای ماکت های ماشینه و اینا به این صورتی که این قطعات و لوازمش جدا جدا تولید شده داخل جعبه قرار داره و بعد شما فقط جدا کنین و اینا رو معمولا با چسب به هم بچسبونین. حتی تو بعضی مدل ها رنگ‌آمیزی هم به عهده خودتونه. این مینی فیگورای خیلی کوچیکو که میبینید از برند ناخ هستش. برند ناخ همونطور که از اسمش معلومه یک برند آلمانی خیلی معتبر و معروفه بین مارکت سازا. تقریبا میشه گفت بیش از 1 قرن سابقه داره توی تولید این لوازم مارکت سازی و تخصص اصلیش هم روی ساخت مناظر طبیعیه. تو همین مارکتی که اول ویدیو دیدید دیورامای بزرگی که بود تقریبا اکثرش از برند ناخ استفاده شده بود. با توجه به اینکه گفتم آلمانیه خب معلومه که چه کیفیت و دقتی تو ساختش استفاده شده. من خودم تا حالا ندیده بودم از نزدیک، فقط تو عکس‌ها دیده بودم، واقعا خیلی کیفیت‌های خوبی داشتن. برند رود راجرز یک تولید کننده بریتانیایی در حوزه ماکت و ماشین‌های دایکسته و زیر مجموعه خود راجرز حساب میشه. اما تمرکز اصلیش روی ماکت ها و دیوراماهای خیابونیه. یعنی هر لوازمی که فکر کنید برای ساخت یک دیورامای خیابونی لازم داشته باشین و این برند تولید میکنه و خیلی با دقت زیادی به جزئیات میپردازه. برند آکسفورد هم یک برند انگلیسیه که تو حوزه دایکست و ماکت های وسیله نقلیه فعالیت میکنه. خیلی معتبره و دلیل محبوبیتش به خاطر اینه که جزئیات و کیفیت رنگ خوبی رو تو تولید محصولاتش استفاده میکنه. تو دهه 45 میلادی که همزمان بوده با رشد شهرنشینی و صنعت، مردم علاقه‌مند میشن به مهندسی و مکانیک. هابیکو هم از همون موقع شروع میکنه به فروش ماکت‌های حالا بیشتر قطار و لوازم جانبیش. به خاطر همین از همون موقع خیلی معروف و محبوب شده و میشه گفت این دیورامای قطار یه یادگاری از همون زمان قدیمه و امضای هویت این فروشگاه است. خب اینا هم همون اکشن فیگورهای انیمه‌ای بود که اول ویدیو بهتون گفتم و نکتهش اینه که این فروشگاه با مرور زمان تونسته که خودشو آپدیت نگه داره با نسل‌های جدید. حالا با آوردن ماشین‌های کلکسیونی و دایکست، آرسی کارها، همین اکشن فیگورهای انیمه‌ای و حالا پازل‌ها و بازی‌های فکری و کیت‌های مدل کارت تونسته که خودشو با نسل‌های جدید وفق بده. خب این ماکت های فرمول وانی که میبینید مربوط به برند ایتالیایی براگو هستش که یک برند خیلی معروف و میشه گفت اقتصادیه. واقعا با توجه به قیمتی که شما خریداری میکنین کیفیت خوبی رو میتونید بگیرید. برای کسایی که تازه اول کار میخوان شروع کنن به کالکت کردن خیلی برند خوبیه. الان چند سالیه که توی مقیاس 1.64 شروع کرده به تولید ماکت
و البته مقیاس 1.18 1.24 هم خیلی معروفه. برندی که بهتون گفتم همون مایستوه که اصالتا هنگ کنگی تایلندیه و اینها زیر مجموعه شرکت مادری به نام میچین گروپ هستن. این برند هم یه برند اقتصادیه، کیفیت کارش واقعا خوبه، تولیداتش عمدتاً دایکسته و تو مقیاس های متعددی محصولاتش رو تولید میکنه. متاسفانه در مقیاس 1.64 تنوع خیلی خوبی نداشت. نمیدونم چرا، فکر کنم حالا به خاطر اینکه کریسمس بود موجودیشون کم شده بود، فروخته بودن، چون واقعا این فروشگاه خودش یه قطب گردشگریه و توریستیه و خیلی ها برای سوغاتی میان اینجا خرید میکنن. ماشین هایی که میبینید مدل های دایکست معمولی نیستن. این ماشین ها مربوط به برند کرران
که یک برند تولید کننده اسلات کار یا ریسینگ های خونگیه. یک برند معروف اتریشی آلمانیه که از سال 1960 فعالیت خودشو شروع کرده. اسلات کار همون ماشینای کوچیک برقی یا باتریه که روی سری پیست‌های مخصوص حرکت میکنه و کاملا حس مسابقه ای رو میده. اگر دیده باشید زیر ماشین ها قطعاتی مثل کانکتور هستش که روی این پیستا قرار میگیره و رو خود پیست هم یک ریل هایی وجود داره که وقتی که این کانکتور رو روشون قرار میگیره باعث میشه این ماشین ها حرکت بکنن. برند اسکیل اکستریک یک برند بریتانیایی و رقیب اصلی کررا در تولید اسلات کاره. این برند از دهه 1950 کار خودشو شروع کرده. یکی از قدیمی ترین تولید کننده ها تو این زمینه است و مقیاس ماشیناش هم 1.32 و 1.64. البته کررا هم 1.32 و 1.24 تولید میکنه. این مدل هایی که میبینید مربوط به برند اسکیل اکستریکه که اینها هم مدل های دایکست معمولی نیستن و ماشین هایی هستن که در پیس های اسلات کار مورد استفاده قرار میگیرن. خب امیدوارم که از این ولاگ لذت برده باشید. همیشه گفتم هدفم از این ولاگا هم لذت بردن، هم که با همدیگه چیزی رو یاد بگیریم. خود منم همیشه گفتم تازه دارم یاد میگیرم. خوشحال میشم که حتما منو سابسکرایب کنید، ویدیوامو لایک کنید، حمایتم کنید و اینکه اگر ولاگای بیشتری دوست دارید حتما تو کامنت ها به من بگید و اصلا کلا بگید که چه نوع ویدیوهایی رو در این زمین ها بیشتر دوست دارید من بسازم واسهتون. خیلی مخلصم.